راه ابریشم جاده‌ای بود کشیده شده از شرق تا غرب دنیای قدیم که توش ابریشم رو این سرش در چین بار می‌زدن، می‌بردن اون سرش در روم می‌فروختن. برای همین هم بهش میگفتن جاده ابریشم. بریم تو این ویدیو ببینیم چرا تقریباً تک تک اجزای این جمله غلطه و چرا اگه شما الان مثلا با ماشین زمان برگردی بری عقب به دنیای باستان دنبال جاده ابریشم بگردی احتمالاً هیچ چیز خاصی پیدا نخواهی کرد. سوالای ما اول این ویدیو این چیزاست که جاده ابریشم چی بوده، از کجا تا کجا بوده، کی ساختتش، از کی رفت و آمد توش شروع شده، شهرهای سر راهش چیا بودن، الان کجاست، وضعش چیه و چرا این سالهای اخیر دوباره اسمش توی اخبار زیاد میاد. جغرافیای این داستان در اوراسیاست و آبهای پیرامونیش و تاریخش هم از قرن 2 پیش از میلاده تا تقریبا میانه های قرن 16. داستان راه ابریشم. اوراسیا یعنی اروپا و آسیا. این خشکی به هم پیوسته‌ای که دو تا قاره میدونیمش ولی در واقع برخلاف قاره‌های دیگه اینا با دریاهای بزرگ از هم جدا نشدن، وصلن، یه تیکن، اروپا و آسیا. و دنیای قدیم هم میدونیم همین بوده دیگه، یعنی نه اینکه آره بقیه جاها کسی نبوده ولی بقیه دنیا خبری هم اگه باشه اونایی که اینجا هستن نمیدونن و اینجا خیلی خبرا بوده از این آدما و روابط بین این آدما و جنگ‌هاشون، تجارت‌هاشون. داستان راه ابریشم هم داستان ایناست، داستان یک شاهراه بازرگانی تاریخی یا در واقع دقیق‌تر یک شبکه در هم تنیده‌ای از راه‌های زمینی و بعضاً دریاییه که از چین شروع میشه در شرق، از ایران میگذره، از شامات یا آناتولی یا قفقاز رد میشه و میره به سمت روم یا بعدتر بیزانس و از اونجا میره به دل اروپا. راههای عمدتاً شرقی غربی از چین میانی تا اروپا که از بیش از 2000 سال پیش مهم بوده و الان هم یه جور میراثه به نشانه اهمیتش در گذشته و همین که دوباره داره میاد روی نقشه ژئوپلیتیک و ژئواکونومیک دنیا. میراث فرهنگی به خاطر اینکه 1700 سال 800 سال مرکز ثقل جهان بوده یا مرکز ثقل جهان وسطش بوده. برای همین هم هست که مثلا یونسکو برنامه داره برای احیاش و این حرفا. و نظر سیاسی مهمه و در اهمیت سیاسی روزش و ژئواکونومیک روزش همین بس که چین که قدرت بزرگ تازه دنیاست وقتی داره نگاهشو به دنیا توضیح میده از جمله با کلان پروژه‌ای ارائه میکنه این نگاه رو و دنبال میکنه که اسمش رو گذاشته راه ابریشم نوین، ابتکار جاده و کمربند. ابتکار جاده و کمربند در واقع احیای راه ابریشمه. چین میخواد اونو دوباره زنده کنه که به اروپا وصل بشه. یعنی اگه میخوایم ببینین ایده چین چیه برای دنیای جدید، برای چند دهه آینده دنیا، باید بریم ببینین چینی‌ها درباره راه ابریشم نوین چی میگن، براش چی کار میکنن، چی فکر میکنن. در آسیای شرقی، در روسیه، در خاورمیانه، در اطراف ایران، در آسیای میانه، در آسیای صغیر، در ترکیه، در عربستان، در شمال آفریقا و در اروپا. همه اینا توی ابر پروژه راه ابریشم نوین چین هست. و این به ما داره میگه که راه ابریشم پدیده مهمیه، در تاریخ مهمه، برای همه اوراسیا، برای ما خیلی مهمه، هم به سبب اهمیت تاریخش برای اینکه گذشته خودمون رو بهتر بشناسیم، هم الان مهمه به خاطر اینکه این مسیرایی که میگیم خیلیاش باید یا میتونه از ایران رد بشه و کلی اتفاقات مهم برای این راه ابریشم نوین و در مقابلش داره در محیط پیرامونی ایران میفته. اینی که دونستن درباره راه ابریشم الان مهمتر از 20 سال پیشه. 20 سال پیش فقط موضوع تاریخی بود، الان دیگه فقط موضوع تاریخی نیست. توی این ویدیو میخوایم بریم 7 تا سوال رو در این مورد این راه ابریشم جواب بدیم.
که دیدمون رو کمی بهتر و دقیق تر کنه. سوال اول، چی، کی، کجا؟ یعنی میخوایم بریم ببینیم راه ابریشم چیه، کی درستش کرد، کی درستش کرد. جاده ابریشم من گفتم اول ویدیو، بعضیا میگن این اسم مناسبی نیست. راه ابریشم یا بهتر از اون راههای ابریشم اسمای درست ترین، چون یه راه نبود و چند تا بود. فقط هم روی زمین نبود و روی دریا هم بود، یعنی راههای مختلف داشتیم در زمانهای مختلف. یه راهی بود یه جای ممکن بود جنگی بشه، اتفاقی بیفته، مسیری بسته بشه که میشد مثلا حکومت‌های روی راه با هم دیگه جنگشون میشد، دنیای پر جنگی هم بود، از یه مسیر دیگه میرفتن. اصلا دنیایی که راه ابریشم توش شروع میشه زمان اشکانیانه که خیلی زیاد در جنگ بودن با روم. برای همین هم یه وقتایی این تجارت‌ها راهشون رو سعی می‌کنن بنازن مثلا از شمال دریای کاسپیان و قفقاز و اینا برن، که البته عموما تجربه موفقی نبود خیلی. یا تو سده‌های میانه تو آسیای مرکزی از طریق رودخونه‌ها سعی کردن رفت آمد کنن که اونم باز جذر و مد آب و خشک شدن رودخونه‌ها گاه به گاه و اینا باعث میشد که خیلی پایدار نباشه. منتها حرف اینه که یه جاده نیست، صحبت یک مجموعه راه که تایملاینش اینه. یعنی بخوایم کل عمرش رو ببینیم، شروع و پایانش و وسطاش رو بخوایم ببینیم، توی این دنیاست. شروعش میشه قرن 2 پیش از میلاد و پایانش، حالا پایان رسمی که نداره ولی پایانش میشه قرن 15 16 اینجاها. یعنی داریم صحبت 1700 سال میکنیم. 1700 سال. فکر کن شما از الان از تا اول تاریخ اسلام تا حالا 1400 سال میگذره، داریم میگیم 1700 سال. طبعا 1700 سال بالا پایین داره، دوره‌های پر رونق داره، دوره‌های کم رونق داره. 3 تا دوره پر رونق مهم داره که حالا تو این ویدیو چند بار بهش برمیگردیم. یکی همون اوائلشه، از قرن 2 پیش از میلاد تا قرن 3 میلادی، میشه همزمان اشکانیان و ساسانیان. یکی 7 تا 10، یکی هم قرن 13 و 14. اولیه گفتیم زمان شاهنشاهی‌های اشکانی و ساسانی ایرانه. دومی میشه زمان امویان، عباسیان، حکومت‌های اسلامی. و سومی هم زمان مغول هاست. 3 تا دوره‌ای که راه‌های ابریشم یه خورده پر رونق‌ترن که 3 تاشون هم دوره‌های ثبات دیگه. شروعش از شرق و یک معنی، ابتکارش از شرقی که شروع میشد در این شکل راه ابریشم، مخصوصا از قرن 2 با سلسله خان همزمان با اشکانیان. چین رو بزرگ کردن اینا، ولی همش گرفتار حمله قبایلی هستن که از شمال و غرب همش بهشون حمله میکنن. شیونگنو بهشون میگن. بعضیا میگن اینا نیاکان هونها بودن، بعضیا میگن اینا سکاهای ایرانی تبار بودن، بعضیا میگن ترک ها بودن، بعضیا میگن اینا مغول ها بودن. من نمیدونم اینا کی بودن، ولی هر کی بودن خیلی چینی‌ها رو اذیت کردن. در شرق استپ های اوراسیا اینا بودن، در واقع همزمان هم برای چینی‌ها هم برای اشکانیان در ایران مزاحمت و دردسر درست میکردن. خیلی هم اینا آدمای مهمی میشن، مردمان مهمی میشن در درست کردن مسیر اول راه ابریشم، به خاطر اینکه چینی‌ها با اینا داستان داشتن. اینا هم خیلی جنگاور بودن، بعد یه جا بشین و اینا هم نبودن، خیلی تو همین استپ ها میتازوندن بر خودشون. اسب داشتن، اسبای خوب داشتن، سواری بلد بودن و چینی‌ها سعی می‌کردن اینا رو مدیریت کنن. یعنی که مثلا یه باجی بهشون بدن، برنجی، شرابی، از همه مهمتر گاهی پارچه ابریشمی، چیزی به اینا بدن که اینا کاری به کارشون نداشته باشه. اینا هم دوست داشتن، مثلا ابریشم انگار خیلی دوست داشتن. رئیساشون میگن که لباسای ابریشمی رو میپوشیدن و خیلی فاز میگرفتن و همه تو دانس و خیلی هرچی هم ابریشمه بیشتر توی لباسشون جایگاهشون یعنی بالاتر. ولی چینی از اون ور فشاری بودن که بابا این که نشد که ما همش به اینا باید باج بدیم، یه فکر اساسی باید بکنیم. چه کنیم چه نکنیم؟ اسب. گفتن اسب جوابه و جواب اسبه. ما وضعمون اینه به خاطر اینکه اسب نداریم و واقعا هم اسب نداشتن. یک نژاد خسته کوچیکی داشتن که جواب این کار نبود و اینا خبر شدن که اسب هست تو فرغانه. چینی‌ها خبردار شدن در فرغانه اسب دارن. این هوا فرغانه کجاست؟ دره‌های اینجا در غرب، اون طرف کوههای تیانشان دیگه. اینا انقدر گفتن چینی‌ها. امپراتور گفت خیلی خوب، 100 نفرتون رو میفرستم اکتشافی، بریم ببینین که اسب چی میگه، بریم اخبار و اطلاعات بیاریم ما تصمیم بگیریم. اینا میرن، این
دیوار چین اون موقع هم بود، دیوار چین اصلا کشیده شده بود جلوی حمله های همینا رو بگیره. این دیوار چین رو راستش رو میگیرن میرن تا تهش، از اونجا میرن به سمت صحرایی به نام تاکلاماکان میگن اسم صحرایی یعنی بری بر نگردی. جای به گویش محلی میگن معنی اسمش این بود که به این مکان بروید و زنده بیرون نیایید. یه بیابونی انگار دومین صحرای روان جهانه، انقدر بزرگی که بیشتر راه ابریشم چین از کنار همین دشت رد میشه. بعضی میگن اصلا این تاکلاماکان از منظورش ترک مکان بوده مثلا، یا مکان متروکه شاید ریشه اسمش بوده. کاری نداری. این 100 نفر رفتن این سفر اکتشافی و کارشون گره خورد. کار سخت بود، طول کشید، یه مقدارم تلفات داشتن، یه مقدار که در واقع بعد از 13 سال 2 تاشون برگشتن. سفر اکتشافی 100 نفره بعد از 13 سال 2 تا برگشتن که آقا ما خبر آوردیم اسب برقراره. اون داستان اسب‌های آسمانی فرغانه حقیقت داره. میگفتن اسب‌های آسمانی، اسب‌های نسا هم میگفتن، نسا یا نیسا، شهر بزرگ و مهم ایران اشکانی، احتمالاً نزدیک همین اشقاباد امروز. گفتن خب اسب، اینا که گفتن آره، گفت اسب برقرار. گفتن دیگه چه خبر؟ گفتن هیچی، ما یه 10 سالی هم حبس کشیدیم و اینا، ولی بگذاریم صفا باشه و از خوبیا بگیم. آقا اون سمت غرب که ما رفتیم شما نمیدونین چه خبره. مثلا آباد و ایران رو بگو و امپراتوری رو بگو، هند رو بگو. انقدر گفتن چینیا گفتن که اگه اینطوره ما باید شروع کنیم با این غرب اصلا خودمون تجارت کردن. اینطوری شد که ایده راه ابریشم متولد شد و آخرش همون دشتای تاکلاماکان بری برنگردی به قول امروز ما افتاد بر اتوبان، افتاد برای همین راههای ابریشم. یه سری از واحه‌های اطراف همون بیابون اسمایی شد که امروز برای ما آشناست. کاشغر، تورفان، خوتن، اینا شهرهای چینی کنار راه ابریشم هستند. ما اسمشون رو تو ادبیاتمون داریم، مشک خوتن و آهوی خوتن و اینا که میگن مال همینجاست. علت این که ما میدونیمشون به خاطر اینکه سر راهی که آدما از اونجا می اومدن به سمت ایران. در واقع اینجا شرقی ترین نقطه جهان ایرانی میشه. چرا از اینجا راه درست میشه؟ از رو نقشه معلومه چرا، چون اطرافش کوهستانه، هندوکش و هیمالیا و فلان، اینا اصلا نمیشه رفت، میمونه همین اینجا. این واحه ها، این شهرهای بعدی از این آبی درست میشه که از همین کوه ها داره میاد. کلا هم مراکز تمدنی مهمی اطراف این صحراها بودن. الان هم صحراش دائما پر از باستان شناس و ایناست. حرف ولی اینی که از اینجا چینیا شروع کردن به برنامه ریزی برای اینکه راهشون رو به غرب باز کنن. وقتی که فهمیدن اسب هست و از اون مهمتر این طرف دنیایی هست برای تجارت، رفتن از فرغانه اسب آوردن. این رفتن اول خواستن بخرن، نشد، سپاه فرستادن و بالاخره گرفتن و همین این اسبا دوران طلایی سلسله هان رو شروع کردن، به خاطر اینکه با این امپراتوری هان واقعا هر کی در افتاد ور افتاد، هر کی در افتاد با اینا شکست خورد. اسب داشتن، زورم داشتن، مخصوصا دیگه از وقتی اهمیت جاده رو فهمیدن رفتن این مسیره رو هم امنش کردن، دیگه بازرگانا با خیال راحت برن و رفت و آمد کنن و فهمیدن که این ابریشمه میره به سمت غرب. غرب خیلی مشتری داره، خیلی با ارزشه. شروع کردن بیشتر ابریشم به غرب فرستادن. این اولین بار بود چینیا داشتن به غرب خودشون نگاه میکردن به دلیلی بجز دلیل دفاع. تا حالا هر دفعه غرب رو نگاه میکردن به خاطر این بود که یکی میترسید یکی داشت میزد. الان ولی داشتن خودشون نگاه میکردن که بیرون مرزها جهان بیرونشون نگاه میکردن که برن تجارت کنن، برن رشد بدن. از چین ابریشم و مواد معدنی و اینا میرفت بیرون، به جاش سنگای قیمتی میومد، عاج میومد، میوه میومد، انجیر میومد، خیار میومد، انگور میومد. راهها هم امن بود در سایه قدرت امپراتوری قدرتمند هان. در واقع راههای بخش شرقی اینطوری امن بود. راههای بخش غربی یعنی غرب هم اونا هم توی امپراتوری روم بود و اونا هم اونطوری امن بود. بینش چی؟ این مسیر از چین که واسه نمیشد به روم، که از چین و آسیای مرکزی و خراسان بزرگ و ایران و اینا میگذشت تا میخواست بره نهایتاً برسه به اروپا. بخش بزرگی از این مسیرها در ایران بود.
ایران چطوری اومد تو بازی؟ با نگاه امروز ممکنه فکر کنیم شاهنشاهی اشکانی مثلا اومدن یه جاده‌ای ساختن که بشه ادامه راه ابریشم، در حالی که اینطوری نیست. اصلا دنیای اون موقع اینطوری نبود. داستان راه ابریشم این نبود که بیان بشینن دور هم تصمیم بگیرن یه جاده بکشن از چین تا روم برای تجارت و سفر. واقعیت اینه که یه جاده‌های از قبل بود. اصلا اینطوری که من فهمیدم در دوره باستان جاده رو بیشتر از این که بسازن کشف میکردن. جاده چیزی کشف کردنی بود. اینا هم یه راههایی بود که اونجا بود، به دلایلی استفاده ازش زیاد شد و این استفاده ها به هم وصلشون کرد. و بعد اتفاق مهم، کار مهمی که حکومت کرد این بود که حکومت ها اومدن امنیت این راه ها رو تضمین کردن. توی ایران هم یه سری جاده بود، جاده های خوبی هم بود، امکانات خوبی هم سر راهشون بود. همینطور هم شد که چین به روم وصل شد. و این جاده ها از کجا آمده بود؟ این جاده ها مال زمان هخامنشیان بود. یعنی 300 سال قبل از این که راه ابریشم از چین بخواد باز بشه، هخامنشیان راهی داشتن به نام راه شاهی. یه جاده های اونا ساخته بودن، از جمله راه شرقی غربی شاهی 2500 کیلومتر زمان داریوش یکم هخامنشی، که توش هم شاه و درباریان برن بیان، هم نیروهای نظامی برن بیان، هم کاروانهای بزرگ برن بیان. توی سرزمینایی که حواسمون باشه از هر 10 نفر رو زمین 4 تاشون اینجا زندگی میکردن. یعنی جاده خیلی مهمی بود که وقتی حالا به هم وصل میشه تجارت بینشون هم میشه. تجارت که باشه شهرها پول در میارن، مالیات هم بیشتر میگیرن، حکومت هم بیشتر گیرش میاد. بعدم حکومت میاد از خود تاجرها تو راه عوارض میگیره برای اینکه امنیتشون رو تامین میکنه. کم کم ایستگاه‌های بین راهی، پیک‌ها، 100 و خورده کاروانسرا، این همه زمان هخامنشیان ساخته میشه و جاده آبادی میاره. ارتباط بین استانها و شهرها یا ساتراپ‌ها و ارتباط توی قلمرو هخامنشی با همین جاده ها برقرار میشه و سریع میشه و یه جوری میشه که از جاده میرون طرف‌تر دیگه انگار دنیا تموم شده. یه دنیای ناشناخته و پر هرج و مرجیه اون طرف جاده. توی جاده ولی به نظر میرسه مثلا روالی هست، سیستمی هست، آبادی هست. نخستین جهان تجارت آزاد رو درست میکنه. تجارت آزاد یعنی که تعرفه نیست. تعرفه نبودن، حالا 3 سال پیش که اینو تعریف کردی، تعرفه نبودن یک ارزشی بود که همه متوجه میشدن چیز خوبیه. الان که من دارم ضبط میکنم وسط این جنگ تعرفه و اینایی که تازه شروع شده، ممکنه یک چیز دیگه، آهنگ دیگه داشته باشه این حرف. ولی راه شاهی اولین جهان تجارت آزاد رو درست میکنه. از مصر میاد تا قلب ایران. خلاصه این بود تا اینکه امپراتوری هان چین شروع کرد به نگاه کردن به غرب و راه ابریشمی رو باز کردن و اینها، و یک سفیری میفرستن پیش اشکانیان که آقایان بیاین بیزنس کنین، و این میشه شروع گسترش راه ابریشم به سمت غرب در ایران زمین که حالا جلوتر بهش میرسیم. ولی تا حالا دیدین نکته چی بود دیگه؟ نکته این بود که مثل هر چیز دیگری در تاریخ، راه ابریشم هم یهویی درست نشده، یهویی اتفاق نیفتاده. هیچ چی در تاریخ یهویی اتفاق نمیفته. راه شاهی بوده در زمان هخامنشیان، بعد از حمله اسکندر و بر افتادن پادشاهی هخامنشی باز این راه‌ها رفت و آمد توشون برقراره. اصلا اسکندر تو همین مسیر شرقی غربی که میاد و فتوحات میکنه، درهم نقره اسکندری اینطوری میشه که در شرق رایج میشه، به جای داریک یا دریک طلایی داریوش هخامنشی پول واحد میشه. وقت شرق و غرب پول واحد دارن، راحت ترن تجارت میکنن. اسکندریه ها میشه اقامتگاه ها، سکونتگاه هایی یا بعدن شهرهای جدیدی. بازرگان های یونانی دنبال اسکندر را میفتن برای تجارت، میرن تو این اسکندریه ها میشینن شروع میکنن بازرگانی. این سنت تجارت بین شرق و غرب همینطوری رونق داره و رونق میگیره. البته اون موقع تا چین نیست، برای همین هم نمیگیم اون راه ابریشمه، ولی راه ابریشم بعدن روی همین بستر گسترش پیدا میکنه و بزرگ میشه و بسیار هم مهمترش میکنه. سوال اول که چند تا سوال بود و جواب دادیم، کی کجا چطوری و اینا. بریم سراغ سوال دوم. کالا چی بود؟ اینجا چه کالاهایی تجارت میشد؟ چرا بهش میگفتن راه ابریشم؟ جواب به نظر میسه باید راحت باشه دیگه. ابریشم تجارت میشد که بهش میگفتن راه ابریشم. من واقعا فکر میکردم اینطوریه، فکر میکردم اسمش برای همین راه ابریشمه، چون جاده بودی که توش ابریشم و چین بار میزدن، روم خالی میکردن. بعد فهمیدم مثلا کسی به این نمیگفت جاده ابریشم، که یعنی شما اون موقع اصلا گفتی میخوام برم چین، نمیگفتن از جاده ابریشم برو. اسمی نداشته جاده. این اسمی که قرنها بعد احتمالاً اینطوری که معروفه همین 150 سال پیش یه آقای آلمانی بهش داده. آلمانی چیکار راه ابریشم داشت؟ این برمیگره به که داستانایی که بارها شنیدیم توی بی پلاس.
آلمان وقتی آلمان شد قدرتمند بود. آلمان کشور جوانی، کشور تازه‌ای. در 1871 بیسمارک اومد و امپراتوری آلمان درست شد و یک شبه قدرت بزرگی در اروپا متولد شد که زور داشت ولی جای بازی نداشت، میدان نداشت، دورش بسته بود، احساس محاصره داشت و در محاصره بود. این بود که نگاهش به شرق بود که راه باز کنه. توجه آلمانا به راه ابریشم دلیل خاصی داره. بخواستن رابطهشون رو با شرق خوب کنن که بتونن وصل بشن با شرق. رابطه آلمان با عثمانی سر همین خوب شد. رابطه آلمان با ایران توضیحش رو دادیم توی 2 ویدیو با مقدمه مفصل گفتیم. اینطوری بود که خوب شد و تو مسیر خوب شدن رفت. این نگاه به شرق از جمله باعث شد دانشمندای آلمانی هم به شرق توجه ویژه‌ای بکنن. اینه که یه آلمانی میاد برای این راه اسم میذاره، میگه راه ابریشم، چون میخواد آلمان خودش رو به آسیا وصل کنه. خلاصه اسمش رو چند قرن بعد از رونق افتادنش واقعا یکی بهش داده. اما این به این معنی نیست که اسم الکیه یا اسم نامناسبیه. نه، اتفاقا خیلی اسم مناسبی هم هست. هم اسم کچی و چسبونی بوده و همینم خیلی خوب مونده و سر زبون افتاده. هم اسم درست و خوبیه. ابریشم واقعا مهم بوده، کالای مهمی بوده و تجارتش توی این مسیر از مهمترین تجارت ها بوده، چون ابریشم چیز خیلی مقاومی بوده، خیلی نرم بوده، خیلی انعطاف پذیر بوده، خیلی قشنگ بوده. میگرفتن میبودن از نخ بخیه تا تار ساز تا لباسای خیلی شیک و اینا باهاش درست میکردن. چینیا خودشون که اصلا براشون مثل طلا و نقره بود، باهاش مالیات میگرفتن از کشاورزا، حقوق میدادن به کارمندای دولت. بعضی وقتا جای دیگه دنیا هم هر جا رفت ابریشم چینی دلا رو برد، مخصوصا دل پولدارا و پادشاها و دلای اصلیا رو برد. واقعا نمیذاشتن هم چینیا کسی مثلا فرمول ابریشمشون سر در بیاره کپی کنه. هم کرمای ابریشمشون خاص بود، هم شیوه فراوریشون. بعدن هم ترکا و ایرانیا خیلی تلاش کردن، نهایتاً تونستن ابریشمی درست کنن، ولی اون ابریشم نشد. میگن ایرانیا چند تا نفر فرستادن، چند تا از مغان رفتن چین که کرم ابریشم بیارن و مثلا به جای که نخ بیارن کرمشو بیارن بتونن بفروشن و اینا رفتن توی سوراخ عصاشون چند تا کرم مثلا قاطی کردن آوردن. داستانش داستان تکراری. همین داستان من درباره آوردن بذر چای و کاشف السلطنه شنیدم. همین داستانو میگن درباره اینکه کشیشای رومی چطوری کرم ابریشم آوردن. خلاصه داستان درست یا غلط نشون میده که ابریشم چیز مهمی بوده و خیلی‌ها می‌خواستن که بیارن این طرف داشته باشنش و ابریشم تو این جاده میرفته و میومده. ابریشم و چیزای ابریشمی، یعنی ابریشم و طرح‌هایی که رو پارچه‌های ابریشمی میاد. ابریشم و پارچه‌هایی که با ابریشم میشه بافت. لزوما همش هم تو چین بافته نمیشد، تو مسیر بافته میشد. یه پارچه‌های ابریشمی به روم میرسید، به اروپا میرسید که طرح‌های روش بود که این طرح‌ها تو چین نبود، این طرح‌ها رو تو مسیر اضافه کرده بودن. یعنی میبینید دیگه توی مسیر اینطوری نیست که ابریشم بیاد از اون ابریشم در بره بیرون. کار میشه، کار فیزیکی میشه، طرح اضافه میشه. پس طرح هم داره تو این جاده میره، ایده هم داره تو این راه‌ها میره. اینکه پارچه ابریشمی می‌بینی در اروپا که طرح درخت زندگی ایرانی روشه، طرح‌های هندی روشه. بعدن بیزانسیا دارن طرحی رو میزنن روی پارچه ابریشمی که طرح درخت زندگی ایرانیه، یعنی طرح از اینجا رفته به اونجا. خیلی تکرار میشه این داستان که پارچه ابریشمی از چین میاد توی ایران روش نقش و نگار میخوره بعد میره بروم، یا ابریشمی میاد در هند بافته میشه لای پارچه‌های دیگه و بعد میاد در ایران طرح میخوره روش و بعد میره بروم. این یعنی چی؟ یعنی گفتم طرح و نقش توی جاده جابجا میشه. ما وقتی میگیم جاده فکر میکنیم فقط جنس جابجا میشه، نه، طرح و نقش جابجا میشه، آدم داره جابجا میشه. آدم وقتی میره میاد، اون آدمه با خودش ایده و فکر و یه عقیده ای رو هم میبره و میاره دیگه. این حرف رو بعدن خیلی باز میکنیم چون تو جاده ابریشم خیلی ایده و فکر و عقیده رفت و آمد. الان ولی تو کالا بمونیم یکم هنوز و همین مخصوصا تو همین ابریشم. این ابریشم به روم که رسید اتفاق خیلی مهمی بود. یک حس ظرافتی آورد، اشراف رفتن سراغش، پرطرفدار شد، قیمتی شد. حالا چینی‌ها همش هم نفروخته بودن، میگم چه اون ابریشمی که چینی‌ها فروخته بودن، چه اون ابریشمی که به عنوان پول استفاده شده بود و تبادل شده بود و رسیده بود این سر دنیا. ابریشمی که رسید به روم میگن انقدر زیاد بود که در روم بعضیا نگران شدن که ما خیلی ابریشم داریم می‌خریم.
خیلی خرج، چرا ما باید انقدر خرج ابریشم کنیم؟ طلا و نقره ارزشمندمون رو بدیم یه چیز تجملاتی بگیریم. ما اهل این کارا نیستیم. این کارا مال شرقیاست که شهرت داشتن در روم به تجمل پرستی و راحت طلبی و اینا. ما مردمان جنگ و شمشیریم. ابریشم مال سوسولاست. بعدم این ابریشم بدن نماست، اینو میپوشن دیگه. حیا چی میشه؟ به سر عشق چی میاد؟ زندگی زناشویی به باد میره. این بعده. ولی اینا حرف بود. رومیا آخرش اینا رو میخریدن، زیادم میخریدن. ممکن بود با عذاب وجدان بخرن ولی میخریدن. میرفت ابریشم از این مسیرها به روم، انقدری که قرنها بعد اسمگذاری این راهها به عنوان راه ابریشم همچنان توجیه داشته باشه. ابریشم تجارت مهمی بود، ولی اینطوری نبود که تنها تجارت باشه. همه داستان ابریشم نبود. بعدم سیستمی نبود که اون سر راه بازرگانا از چین ابریشم بار بزنن، بیفتن تو جاده، برن اینور به روم ابریشم تحویل بدن. اصلا این نیست. این خیلی تصور غلطیه. اون باری که حتی تو باری که اینطوری میرفت، یعنی حتی اون ابریشمی که از چین ابریشم بوده اینور ابریشم تحویل میدادن، این همون محصول نبود. این وسط در این زنجیره به هم پیوسته ارزش بهش اضافه شده بود. ارزشی که در طول زمان بهینه هم شده بود، بهترم شده بود، روال شده بود. نخ ابریشم دوخته شده در هند، طرح خورده در ایران، بره در بیزانس هم یه کاری روش بکنن، بعد بره اروپا. یعنی هر کی، هر فرهنگی سر این راه مهر خودش رو داره روی این میزنه. فقط هم نه ابریشم، ادویه‌ای که از شرق می اومد رو زمان اشکانیان عرب ها میگن اینا رو یک ترکیباتی خودشون اضافه میکردن، رنگ خودشون رو بهش میزدن. این تعریف همون چیزی که بهش میگن value chain، زنجیره ارزش. در این زنجیره ارزش داره اضافه میشه، تولید میشه. داستان این سر ابریشم بار بزن اون سر خالی کن نیست واقعا. بجز این، از این کتاب این رو هم یاد گرفتم که اصلا بیشتر تجارت محلی بوده، لوکال بوده. یعنی بیشتر بار اینطوری نبوده که این سر جاده چین بار بزنن روم خالی کنن. منطقه به منطقه مبادله میکردن. بازرگانا از هر جا رد میشدن با همون بازرگانای محلی و تاجرای اونجا معامله میکردن. یه چیزی میفروختن، یه چیزی میخریدن. طبیعی هم هست. تاجر یه چیزی میخره، میبره میفروشه شهر بغلی، یه چیز دیگه میگیره، دوباره برمیگرده اینجا، اون دوباره جنس دست به دست میره از شرق تا غرب. یعنی هرچی از اروپا و ایران میومد به دست چینیا نمیرسید، هرچی از چین و از این طرف ایران میرفت به دست روم و اروپا نمیرسید. جنس هم اگه میرفت معنیش این نبود که تاجرم کاروانم داره باهاش میره. اصلا دوره اشکانی‌ها مثلا میگن چینی‌ها رو میگفتن فقط تا مرو میتونن بیان، از اونجا باید میفروختن به تاجرای ایرانی. از این ور رومی‌ها هم همینطور، به خاطر اینکه ایرانی‌ها وایساده بودن عوارض گمرکی رو سر راه بگیرن، قیمت کالا رو در ورودی و خروجی کشور خودشون تعیین بکنن، کشوران سرزمین خودشون تعیین بکنن. اینم سود ایران بود از جاده‌هاش که امکانات خوبی هم داشت میداد توش به مسافرها و اینا. در مقابلش عوارض میگرفت، از چینیا مالیات میگرفت، از رومیا عوارض میگرفت که بتونن از ایران رد بشن. 2-3 بار گفتیم ایران. بذار سوال سوممون اصلا بریم درباره ایران صحبت کنیم. سوال سوممون نقش ایران در این داستان راه‌های ابریشم. برقراری راه‌های ابریشم رو اشکانیان بودن که ممکن کردن. اشکانیان یک شاهنشاهی مهمی در ایران باستان بودن. نزدیک تقریباً 5 قرن حکومت کردن حداقل در دوره بین سلوکیان و ساسانیان. و اون چیزی که ما ازشون میدونیم نسبت به اهمیتی که داشتن در تاریخ ایران بسیار بسیار کمه. یه مقدارش هم شاید احتمالاً به خاطر اینی که ساسانیان یه خورده اشکانیان رو پاک کردن از تاریخ. ساسانیان که بعدش اومدن، مثلا روحانیون زرتشتی و اینا، بیشتر دنبال این بودن که خودشون رو وصل کنن به هخامنشیان، داستان تاریخ رو هم اوستایی بگن و اینا. اینه که بعدن هم خداینامه‌ها و تو شاهنامه‌ها و اینا اشکانیان که گم شدن ولی یه خورده مخفی ان. لالوی پهلوانان اسطوره‌ای ایران در دوره کیانیان و اینا قاطیاً میشه تشخیصشون داد، شناختشون، ولی چشم مسلح میخواد، یه خورده دید میخواد، دانشی میخواد که من نداشتم، من ندارم. من مثلا نمیدونستم که به خودشون میگفتن پهلو، یعنی پهلوان و اینا که ما میگیم خود از اینجاها میاد. و یه سری تاریخ دوره هخامنشی و تاریخ ایران اشکانی زدایی شده و خیلی از اون چیزهایی که الان ما ازشون میدونیم از آثار تاریخ نگاران
یونانی و رومی و اینای ارمنی و اینای میدونیم که با اینا در تماس بودن و خیلی وقتا در جنگ بودن، در حالی که اون 1000 سال از حمله اسکندر، از فروپاشی هخامنشیان تا ظهور اسلام، دوره اشکانی بسیار طولانیه و بسیار اثرگذاره. حالا وارد اثرگذاریش در زمان دوره ساسانی نمیشیم، اون خودش داستان دیگریه، ولی واقعیتش اینه که خیلی خیلی کم ازشون میدونیم. اشکانیان به بزرگی زمان هخامنشیان البته نشدن، هیچ وقت سرزمیناشون انقدر نشد، ولی مخصوصا در سده نخست پیش از میلاد قدرت خیلی بزرگی بودن. فردوسی میگه که کنون ای سراینده فرتوت مرد، سوی گاه اشکانیان بازگرد. اشکانیان رو اینطوری معرفی میکنه که اینا به گیتی به هر گوشه ای بر یکی، گرفته ز هر کشوری اندکی، چو بر تختشان شاد بنشاندند، ملوک توایف همی خواندند. که داره میگه که اینا نیمه متمرکز هم بود قدرتشون، یه خورده ملوک و توایفی و اینا بود سیستمشون. حالا تو داستانی که فردوسی میگه البته خب تاریخ هست، یه سری افسانه و اینا هم هست. اشکانیان آمدن ارمنستان و میان رودان و اینا رو گرفتن تا رود فرات در سوریه و شدن همسایه روم، یعنی جنگشون با روم شد سر ارمنستان. البته نه ارمنستان الان، ارمنستان اون موقع. و تا تمام مدتی که بودن نذاشتن که روم ارمنستان رو بگیره. ارمنستان متحد اشکانیان موند و رومی نشد. توی شاهنشاهی اشکانی نبود ولی متحد شاهنشاهی اشکانی، و اینا تونستن خودشون اونجا تثبیت کنن، یه طوری که همه بافرزون منطقه حائل دستشون باشه و روم اون طرف در مرزهای خودش باشه، دور مدیترانه، بخشایی از اروپا، شمال آفریقا، از خاورمیانه هم شامات و آسیای صغیر دستش. همه اینا منظورمون چیه از این حرفا؟ میخوام بگیم که اشکانیان یا پارتیان اینا قدرت بزرگی بودن از قرن دوم پیش از میلاد یا قرن -2، نمیدونم چرا بهش نمیگم -2 که خیال همه راحت تر بشه، و آمدن و بین مثلا سلوکیان و از اونور سکاها کم کم ظرف چند دهه جنگیدن و جا باز کردن برای خودشونو. دیگه زمان مهرداد بزرگ از غرب در واقع تا میان رودان رسیدن، بابل رو گرفتن، از شرق هم این سکاهای کوچگرد و هی هل دادن عقب. درباره مهرداد بزرگ هم باید صحبت بکنیم که از جمله پادشاهانی که ایران رو یک دست میکنه. ما چند تا پادشاه در تاریخ ایران داریم که این کارو میکنن، که یک حکومت یک پارچه ایرانی بر سرزمین ایران درست میکنن. یکیشون هم ایشونه و فکر میکنم که مهرداد اول کم شناخته شده ترینشون هم هست. هم مهرداد اول هم مهرداد دوم اشکانی خیلی جای صحبت دارن که حتما باید صحبت بکنیم دربارشون. اینا خلاصه کم کم میان و سرزمین‌های سلوکیان یونانی جانشینای اسکندر رو میگیرن و نیمه شرقی هلال حاصلخیز رو در واقع میگیرن و میان رودان، و حالا یه موقعیتی دارن که میتونن بشن پل شرق و غرب بین چین تولید کننده و سرزمین پرجمعیت دور مدیترانه پل بزنن. اینجاست که میرسیم به سال 115 پیش از میلاد که سفیری از چین میاد دیدن مهرداد دوم اشکانی. میاد و استقبال گرمی هم میکنن ایرانیا و رابطه برقرار میشه، و اینجا اونجایی که تولد راه ابریشم به یک معنی در دوره اشکانی، اینجا جایی که جاده ابریشم تبدیل میشه به یک پدیده سیاسی تجاری رسمی. توافق میکنن ایران و چین که امنیت این جاده ها رو تضمین بکنن و کردن. بعضیا میگن انقدر امنیت داشت، انقدر کنترل داشتن دقیق روی این جاده ها تا قرنهای بعدی، تا زمان ساسانیان، که وقتی مانی پیامبر داشت فرار میکرد، بهرام ساسانی به محض اینکه به قدرت میرسه دستور میده که قبل از اینکه از ایران بره بیرون بگیرنش، و اینا هم اینقدر کنترل دارن روی جاده ها میتونن پیداش کنن و بگیرنش. یه روایتی، البته نمیدونیم چقدر درسته، ولی که اگر درست باشه نشون دهنده اینه که کنترل خیلی زیادی خوبی روی جاده ها دارن. ولی خلاصه اینو زمان اشکانیان بازش میکنن و منبع مهم درآمد ایران اشکانی هم همین تجارته، هم کالاهای خودشون هم کالاهای دیگران. کالاهایی که حالا چون از این راه میاد خیلی ممکنه به اسم کالای پارتی بشناسنش بدون اینکه واقعا از پارت آمده باشه، از ایران آمده باشه. یه آهنی میره روم از هند و پلینی ارشد بهشته که آهن پارتی خیلی مرغوبه، چرم پارتی خیلی فلانه، در حالی که نه چرمه مثلا مال از اینجا اومده بوده نه آهنه، ولی از تو مسیر اینجا
رد شده بوده. پلینی ارشد رو من نگم کیه، بذارم ببینم توی کامنت ها چند نفر از ویدیوهای قبلی یادشونه که پلینی کی بود. به نظرم بامزه است، جالبه ببینیم چند نفر یادشونه. من خودم اسم پلینی رو مثلا میبینم یاد اون داستانی که قبلا گفتیم میافتم. ببینیم کی یادشه. خلاصه کار اشکانیان برقراری امنیت مسیر تجارت و خود تجارت. درآمدشون از اینجاست که ابریشم و یشم چین و فولاد هندی و اینا بتونه بیاد برسه به مرکز ایران، یا بتونه بیاد بره به سوریه یا به روم، یا از اون ور از ایران از نسا چیزای جالبی میره، چوب بره، اسب بره، درخت بره، مروارید بره، انار بره، یونجه بره، شترمرغ بره، شیر بره، شیری که آدم میخورد بره، هم شیر برای اجرای حرکات ژانگولر بره ببرن به چین، برده بره به عنوان غلام یا مهماندار یا مثلا خواجه دربارهای سلطنتی و اینا، و البته انگور و شراب زیاد بره. کشت تاک هم اون زمان در زمان اشکانیان در ایران خیلی زیاده. انگار در زیرزمین اقامتگاه اشکانی در نسا، که نسا گفتم خیلی میگن همین اشقاباد یا اشکاباد امروزه، میگن یه انباری داشتن 500,000 لیتر شراب ظرفیتش بوده. یا وسمه که شاید اصلا مهمترین کالایی بوده که ایرانیان باستان در این زنجیره داشتن. طبعا خیلی چیزایی که میرفته باید چیزایی بوده که راه طولانی رو میتونه بره، خراب نشه، سبک باشه، قابل حمل باشه، ارزش بالا داشته باشه، مثل سنگای قیمتی، ابریشم، خز، پوست سمور و راسو و روباه برای اینکه مثلا لباسای شیکان پیکانی درست کنن، ادویه هایی که کاربری غذایی و دارویی داره، کاغذ هم یه چیز خیلی مهمه که توی این مسیر میره. یعنی انقدری صداهای میانه است، البته کاغذ مال این زمان باستان نیست، ولی انقدری کاغذ میاد میره از چین به بقیه دنیا و دنیا رو تکون میده که گاهی آدم فکر میکنه که میتونست به جای جاده ابریشم بس بگن جاده کاغذ، اونم باز اسم بی مسمایی نمی بود. و این برای ما یه داستانی هم داره، برای امروز ما حرف داره. من دیدم آدمای خوشفکر وقتی که درباره نقش ژئواکونومیک ایران در دنیای امروز صحبت میکنن، به این داستانا برمیگردن، ازش الهام میگیرن، میگن که نقش اشکانیان رو ببینید، نقش شاهنشاهی رو که داشته درست کار میکرده در ایران قرنها، مثلا شاهنشاهی‌های مختلفی که در ایران قرنها کار کردن، ببینید که اینا نقشی رو که خوب ایفا میکردن چی بوده. راههای ابریشم رو نگاه کنیم بهش، برقراری راهها و برقراری امنیتشون، این مهمه. این به ما یه چیزایی میگه، هم مزایایی نشون میده درباره این جغرافیا و سرزمین، هم ریسک‌هایی نشون میده. از ایناست که میشه درس گرفت دیگه، که چیش خوب بوده، چی رو بلد بودن. برای ما که تاریخ خیلی کهن و سنگینی داریم، میدونیم که اینا میتونه، این تاریخ کهن و سنگین میتونه یک سنت‌هایی رو، خلقیاتی رو، ریسک‌هایی رو در ما تهنشین کرده باشه که باید بهش آگاه باشیم. تجربه‌هایی در ایران انباشته کرده باشه که اینا مثبتاش و منفیاش باید برای ما منبع الهام باشه. هم برای مثلا چشماندازی که مثلا اگه بخوایم فکر کنیم چیا خوبه، چه کارهای خوبه، چه کارهایی میشه کرد، هم گرفتاری هایی که درست شده برامون، اونا هم باید برامون درس آموز باشه. اینجاست که داستان راه ابریشم مثلا 2000 سال پیش رو نگاه کردن فقط یه داستان سرگرمی 2000 سال پیش نیست. طبیعتا این اشکانیان خیلی وقتا هم البته با روم در جنگ بودن، هر دو تا حکومت‌های قوی بودن، البته حکومت‌های خیلی متفاوتی ان. روم چند تا ارتش قوی بود، در واقع لژیون‌های پرتعداد بود. پارتی‌های ایران، اشکانیان، اینا در جنگ‌ها عموماً کم تعداد بودن انگار، ولی خیلی فنی می‌جنگیدن. پارتیزانی می‌دونی یعنی چی دیگه؟ پارتیزانی یعنی مثل پارت‌ها جنگیدن. پارت‌ها یعنی اشکانیان هستن. جنگ پارتیزانی یعنی مثل اشکانیان جنگیدن. اشکانیان البته تانک هم میگن داشتن. تانک دنیای قدیم فیله. فیل رو بیشتر درباره ساسانیان شنیدیم، ولی اشکانیان هم مثل اینکه مثل بقیه شاهنشاهی‌های ایران باستان از فیل استفاده میکردن، هم تاکتیکی، هم لوجستیکی، هم شاید وحشت آفرینی. و چون اهل این تاکتیک‌های عملیات روانی و فریب و اینا هم بودن، اهل دیپلماسی هم بودن، کلاً تا میشه نجنگیم و اینها. ولی خلاصه گرفتاری هم با روم زیاد داشتن، از جمله از همه بارزتر و مهمتر رقابت سر سرزمین‌های بین دو امپراتوری، میان رودان و شامات و ارمنستان و از مدیترانه تا
تا دجله و در واقع وقتی میگیم سر این زمینا، سر زمین خالی که دعوا نبوده که، سر شهرهای مهم سر راه ابریشم. کراسوس که لشکر کشیده بود بیاد به سمت ایران، هنوز سوریه بود که فرستاده اشکانی کهنه سرباز ایرانی به نام واگیز رفت سراغ شاه. جنگ واسه چی؟ شما دنبال چی هستی؟ واگیز، اگه امیدوارم اسمشو اشتباه نخونده باشم. اونم برگشت گفتش که نه، من میام سلوکیه یعنی پایتخت ایران، من میام سلوکیه که اونجایی که کنارش تیسفون رو بعدن ساختن، اونجا بهت میگم دنبال چی هستم. این بزرگوار برگشت بهش گفتش که سلوکیه میای، تو هر وقت این کف دست من مو در آورد تو هم میای سلوکیه. و واقعا هم همین شد. این همون جنگی که توش روم شکست خیلی سنگینی خورد، آخرش سر همین کراسوس رو بردن توی نمایش یونانی استفاده کردن که واقعی تر به نظر برسه. خیلی جنگ های اون موقع داستان داره. من یه دفعه گفتم ما داستان جنگ‌های 700 ساله می‌سازیم، نگاهمون داره یه خورده دقیق‌تر میشه، متوجه میشیم که اینطوری نیست که بگی 700 جنگ‌های 700 ساله مثلا یه ویدیو بسازی. داریم داستانش رو اینطوری تیکه تیکه تعریف می‌کنیم. اینطوری اشکانیان مرزهاشون رو در فرات تثبیت کردن، نفوذشون رو هم البته موقتاً ولی در شامات و فلسطین و قفقاز و جنوب دریای سیاه و اینا بیشتر کردن، خیلیاش با دیپلماسی و پیوندهای ازدواجی و اینا داستان ما اینجا نیست. داستان ما اینه که تونستن شهرهای مهم سر راه ابریشم رو بگیرن دست خودشون و امنش کنن در دوره اشکانی. در دوره شاهنشاهی ساسانی چی بود؟ در دوره ساسانی ها حکومت خیلی قدرتمندی بودن، مخصوصا در برخورد با روم خیلی قوی‌تر از اشکانیان بودن. چرا؟ من این از آقای آرش رئیسی نژاد یاد گرفتم که خیلی هم غیر مستقیم از کمکش استفاده کردم و حرفاش و کتابش و سخنرانی‌ها و مصاحبه‌هاش هم مستقیم برای این ویدیو استفاده کردم. چرا قوی‌تر بودن ساسانیان نسبت به اشکانیان؟ به خاطر اینکه اینطوری که من از حرفاش فهمیدم، میگم استفاده کردم، چیز اشتباهی اگر هست به احتمال 99% من اشتباه فهمیدم و مسئولیت با منه. به خاطر اینکه ساسانیان کنترل سامانمندی داشتن روی راه ابریشم. وقتی میگیم راه ابریشم مهمه، حرف اینه دیگه. بنیانگذار شاهنشاهی ساسانی اردشیر بابکان دید استراتژیک میگن داشت. بسیار حواسش به دریا بود. اشکانیان حکومت گفتم فردوسی هم گفت ملوک و طوایفی بودن، غیر متمرکز بودن. شهرها رو خودشون کنترل نمی‌کردن، لزوماً در حکومت خودشون نداشتن. اردشیر بابکان این رو درست نمیدونست. رفت شهرهایی رو که زمان اشکانیان نیمه مستقل بودن، اینا رو گرفت در کنترل خودش. یک کنترل سامانمندی روی اینها شروع کرد اعمال کردن و بعد بندر ساخت. اینطوریه که قدرتش میگیم از اشکانیان بیشتر بود. از جمله یه بخشی از قدرتشون به خاطر اقتصادشون بود که خیلی پررونق بود. اقتصادشون به خاطر تجارتشون بود. و وقتی اینا جای اشکانیان نشستن، برای حفظ اون قدرت و بیشتر کردنش باید که روی این جاده تسلط بهتر و بیشتری هم پیدا می‌کردن و همین کار رو هم کردن. همچنان داستان هر کی بخواد رد بشه باید عوارض بده برقرار. رومی‌ها همچنان شاکی و همچنان جنگ بین ایران و روم یک بخش مهمش سر همین راه ابریشم و شهرهای راه ابریشم. روم میخواد شهرهای مهم رو بگیره و ساسانیان نمیخوان بدن و خیلی وقتا قدرتش رو دارن و نمیدن. یه وقتایی هم از دست قبایل شمالی که به هر دوی این حکومت‌ها حمله میکنن و راههای تجارت رو ناامن میکنن، اینا با هم یه صلحی میکنن که بتونن از پس اونا بر بیان. برای همینه که همش در حال جنگ نیستن. ولی بیشتر این دوره قدرت دست ساسانیاست. بیشتر شهرهای مهم مسیر همچنان دست شاهنشاهی ساسانیه. این سمت البته مرزهای ساسانی تا اینجا بود معمولا. شهرهای مهم از این طرف سمرقند و کاشغر و اینا یا دست هپتالی ها بود یا دست چینی ها بود، خارج از حوزه نفوذ ایران بود. این طرف هم در غرب ایران شهر هم همینطوره. شهرهای مثل قسطنطنیه و انطاکیه و ارزروم و اینا رو چند بار ساسانی‌ها یا گرفتن یا محاصره کردن، ولی خیلی موقت، خیلی کم تعداد و اگرم تونستن خیلی کوتاه مدت، خیلی استثناءً. عموماً نبردهایی که داشتن توی همین عراق و ترکیه و قفقاز بود و میان رودان دست ایران ساسانی و کنترل شهرهای مهم راه ابریشم
کلن در لنز خیلی باز دست چین و ساسانیان، بیزانس یا روم شرقی و بعد البته دست اقوام بیابانگرد آسیای میانه. یعنی اینطوری ببینیم تا وقتی که 4 امپراتوری چین، امپراتوری هایی در چین یا کوشانیان یا شاهنشاهی در ایران یا روم، اینا سر پا بودن، قوی بودن، امنیت تضمین بود و تجارت و مخصوصا تجارت زمینی رونق داشت. بعضی اصلا میگن این تجارت یه جور ابزار کنترلی برای ایران ساسانی هم بود. ایران برای اینکه قدرت نظامی روم یا بیزانس رو کنترل بکنه از عوارض جاده استفاده میکرد، راه استفاده میکرد. یعنی انقدر بابت خرید ابریشم و عوارض و اینا انقدر پول میکشید از امپراتوری بیرون، انقدر ابریشم رو گرونتر به دست اونها میرسوند که اونا پول نداشته باشن هزینه نظامی بکنن و طبعا این زمینه شکایت رومیا بود و یکی از دلایل درگیری با ایران که آخرش البته میدونیم نهایتا اینا هیچ کدوم زورشون به همدیگه نرسید و تومار هر دو رو تقریبا همزمان با هم عرب‌ها در قرن 7 پیچیدن. هرچند بیزانس تا خیلی بعدش دوام آورد ولی اینجاها رو از دست داد. و این داستانی که گفتم باز دوباره نکته عبرت آموزی توش هست. داستانی که گفتم با عوارض کنترل میکرد درآمد روم رو، این دیگه مثال خیلی واضحی از یک تعریف جالبی از استقلال. استقلال نه به معنی هیچ ربطی به دیگران نداشتن، هیچ کاری با دیگران نداشتن، بلکه به معنی وابسته کردن دیگران به خودت. یعنی به جای اینکه بگیم استقلال اینی که به دیگران کمتر وابسته باشیم، بگیم استقلال اینی که دیگران به ما بیشتر وابسته باشن. ساسانیان از زمان اردشیر بابکان انگار یه همچین چیزی توی نگاهشون هست، چون پادشاه استراتژیستیه و بی فاید چیز هم نیست، بی نتیجه هم نیست، بی خود نیست که تا هستن شهرهای مهم دستشونه و از این برتری استراتژیک استفاده میکنن. بعد البته نتیجه اقداماتش هم فقط به ساسانیان و فقط به ایران و اینا بر نمیگرده. گفتم رومیا شاکی بودن از عوارضی که میگرفتن ساسانیان توی مسیر. خب دنبال دور زدن بودن طبیعتا. رومیا میگفتن که خب چیکار کنیم که از مسیر اینا نخوایم رد بشیم. تلاش کردن، میخوردن یا به راههای صعب العبور، میخوردن به بی‌آبی. خیلی کار سختی بود. یکی از عواملی که اصلا اروپایی‌ها در قرن‌های بعدی رفتن سراغ راه‌های دریایی، سعی کردن دریانوردای ماهری بشن، همین بود که میخواستن این راه‌های زمینی رو دور بزنن، از راه دریا برسن به یه جاهایی مثل چین. اینا تاریخ به هم وصل دیگه، واقعا اتفاقا به هم ربط داره، رندوم نیست. همونطوری که ایران ساسانی هم برای اینکه از شر ناامنی و بی‌ثباتی مرزهای شرقی خودش خلاص بشه، بتونه تجارت رو با چین ادامه بده و بهتر کنه، رفت دنبال تجارت دریایی. رفتن از تجارت دریایی راه افتادن، از خلیج فارس برن به سمت هند، موفق هم بودن. اروپاییان با همین دیدی که تجارت دریایی راه میندازن. اینم حالا خلاصه یک نگاه کوتاهی به دوره ساسانیان. بعدن هم که سرکله عرب‌های مسلمان پیدا شد، همون دهه‌های اول تونستن بخش‌های مهمی از جاده رو بگیرن تحت سلطه خودشون. بعد از سقوط مدائن روی کرانه دجله و بعد سقوط نهاوند روی بخش دیگر از راه ابریشم هم مسلط شدن. توی دوره عباسی هم که دیگه دوره شکوفایی و گسترش اساسی سرزمین‌های اسلامی بود، یک شاهراهی عباسی‌ها داشتن به نام جاده بزرگ خراسان، از بغداد میرفت تا شرق و تا چین میرسید و مسیر اینم تا حد زیادی با راه ابریشم منطبق بود. یه حرف دیگه هم اینجا باز دوباره بذرشو بکاریم جلوتر برداشت کنیم و بیشتر دربارش صحبت کنیم. توی دوره اسلامی، اسلام هم از همین راه ابریشم رفت به سمت شرق. اسلام هم اصلا اگه مسیر گسترش اسلام رو نگاه کنید تو همین مسیری که میره جلو. تا حالا هم دیدید دیگه، واقعا اسمش راه ابریشمه ولی نه ابریشم تنها کالاییه که از این مسیر میره، نه کالا کلن تنها چیزیه که جا به جا میشه. آدم میره، با آدم ایده ها میرن، دین ها میرن، البته بعدن ویروس ها میرن، مریضی ها میرن، البته که میرن و میان. حالا دو طرفش رو هم میبینیم. 3 سوال رو گفتیم، بریم سراغ سوال 4. ببینیم که بازیگرای دیگه کی بودن اینجا. ما حالا توی این ویدیو بیشتر تمرکزمون روی مرزهای غربی ایرانه.
طرف شرق رو وقتی که ایران سده‌های میانه رو بهتر یاد بگیرم، من یه خورده بیشتر میتونیم دربارش صحبت کنیم. الان خیلی نمیتونم بگم. فقط مثلا اینقدر میدونم که زمان ساسانیان در قرن مثلا 6 و 7 خانات ترک اونجا بودن، یا همزمان با وسط‌های مثلا اشکانیان کوشانیان اونجا بودن، امپراتوری کوشان، که اینا خیلی مهم بودن. از قرن اول تا سوم در آسیای مرکزی حکومت میکردن. در دوره اوجشون اینا افغانستان و بلوچستان و شمال هند و سغد و خوارزم و اینا رو همه در کنترل داشتن و اینا هم توی این زنجیره و شبکه بودن و تجارت میکردن، امنیت مسیراشون رو برقرار میکردن. یه جایی در دوره اشکانی اینا اومدن و بین ایران و چین حائل شدن و میگم اردشیر بابکان استراتژیست بود. اینا از اون چیزایی بود که اردشیر متوجه شد که این خوب نیست و میخواست که اینا رو از وسط ورداره که مستقیم به چین وصل بشه. یعنی فرمانروای فرهمند ایرانی نقش ایران رو در این شبکه تجاری درک میکنه و دنبال اینه که این نقش رو بهینه کنه، روی ورودی و خروجی شبکه راه‌ها کنترلش دست خودش باشه و طوری ادارش کنه که دیگران بهش وابسته باشه. یه قوم ایرانی تباری هم بودن اون بالا به نام سغدی‌ها. همین سمرقند امروز زندگی میکردن، تاجیکستان امروز. اینا هم از اواخر اشکانی تا اوائل اسلام خیلی نقش مهمی دارن در تسهیل تجارت توی اون مسیر در آسیای مرکزی و اینا. انقدری که بعضی وقتا جاده رو بهش میگفتن جاده سمرقند. خط و زبان سغدی میشد خط و زبان تجارت در جاده ابریشم. یا از این قبایل کوچ‌نشین اگه میخوایم بگیم هونها، سکاها، ترکها، اینا هم بودن دیگه. اینا هم یا قبایل مختلف ترکیانی، اینا هم یا واسطه های تجاری بودن یا بازیگر امنیت راه ها بودن. بازیگر امنیت یعنی یا امنش میکنن یا ناامنش میکنن، که واقعا دو روی یه سکه است، خیلی فرق نمیکنه، بستگی داره شما کدوم طرف نشسته باشید. بعدتر هم در سده‌های میانه همین ترک‌ها کم کم اوج میگیرن دیگه، انقدری که میان شهرهای مهمی رو میگیرن و همونطوری که دیدیم از زمان سلجوقیان میان توی فلات ایران و بر همه ایران دیگه حکومت میکنن، مثل 4 شهر بزرگ خراسان، نیشابور، مرو، هرات، بلخ. بعدم توی فلات ایران ری، اصفهان، بغداد، اینا دست همین سلجوقیانه. یا قبلش خوارزمشاهیان و سامانیان و زیدیان و صفاریان و غزنویان هم ببینی، اینا هم تو این مسیره که گنده شدن. من خیلی این برام جالبه. اصلا شاید این که از شرقه که مخالفت با عباسیان شروع میشه، یعنی مدعی در میاد، مدعی قدرت در میاد، حالا اولش توی سیستم عباسی ولی به هر حال یه جورایی مقابلش، این که اینا همش از شرق اتفاق میفته یا از شرق شروع میشه، شاید فقط به خاطر دوری از بغداد نیست. شاید این هم هست که شهرهای مهم سر راه ابریشم اینجا بودن، پول توی اینا خوب می اومده و در نتیجه قدرت خوبی اینجا جمع شده بوده. بگذاریم چیزی که داشتیم میگفتیم دیگران بودن به جز این بازیگران اصلی. توی دریاها و توی تاجرای عرب و اینا هستن که کار میکنن، از بنادر عمان و عدن و بصره و بنادر جنوب هند و اینا همه مکمل مسیرهای زمینی هستن. اونا هم هستن که نقش آفرین راههای ابریشم هستن و شاید بزرگترین نقش آفرینی که ما توی این ویدیو تقریبا هیچی ازش نمیگیم هندی که از بازیگرای اصلی تجارت در راههای ابریشم، از ادویه ها و سنگ های قیمتی و پارچه های ابریشمی پنبه‌ای و اینایی که از هند میاد به چین میره، به روم میره، اینا زیاد میگن. حتی بعضیا میگن راه ابریشم مثلا اصلش از اونجا میاد و اینا، ولی ما دیگه وارد داستان هند داریم نمیشیم اصلا. ولی اینو میدونیم که همسایه های تاریخی ایران تاریخی در شرق و غرب و جنوب و شمال، اینا همه بازیگرهای مهم بودن در سیستم راههای ابریشم. سوال پنجم دوران طلایی. اول ویدیو گفتم که اوج داشته و فرود داشته. مثلا وقتی درباره یه پدیده‌ای صحبت می‌کنی که 1700 سال 800 سال بوده، حتما بالا و پایین داشته. مورخان میگن که 3 دوره رونق اصلی داشته که قابل حدسه که هر سه تاش دوره‌هایی باشه که امپراتوری‌های بزرگ و ثبات سیاسی و اینا توی مسیر هست. دوره اول رونقش دوره دودمان هانه، همون 400 سال اولیه که برقرار میشه. هانای چین با مهداد اشکانی توافق کردن و راه‌ها باز شد و اینها. اون دوره امنیت برقراره، تجارت پر رونق، شهرهای برجسته مثلا تیسفون، مرو، نقاط کلیدی ان، ری،
مخصوصا در دوره ساسانی ری دیگه تنها شهریه که محور شرقی غربی و محور شمالی جنوبی همدیگه رو قطع میکنن. هر وقت می‌خواستین ببینید تهران چرا انقدر جای مهمیه، تهران خودش مهم نیست، تهران به خاطر ری مهمه. و این دوره رونق کی تموم میشه؟ از وقتی که اون خاندان هان میفته در چین، راههای شرقی آشفته میشه، اشکانیان هم درگیر جنگن، هم داخلی هم با روم. روم هم در بحران، ثبات سیاسی از بین میره، امنیت بهش ضربه میخوره و دوران رونق هم تمام میشه. دوران رونق بعدی دوره دودمان تانگ در چین و دوره عباسیانه، یعنی همزمانی این دوتاست. تانگ ها هم اینا از نظر اقتصادی و فرهنگی دیگه یکی از بزرگترین امپراتوری‌های تاریخ چین هستند. شهر تانگ یک شهر بین المللی بود، بزرگترین شهر اون موقع جهان بود. از تجار و مبلغین مذهبی و نماینده های سرتاسر دنیا برن و خیلی ابداعات اینا داشتن. اینا اونا بودن که کاغذ تونستن بسازن و مدتها به کسی یاد نمیدادن که چطوری درست میکنن کاغذ، و کاغذ هم از همین مسیر می آمد و بعدن تکنولوژیش هم از این مسیر اومد. بعدن خیلی دیرتر چاپ و قطب نما و باروت و اینا همه از این راه از چین آمدن بیرون به سمت غرب. اینا رو چینیا خیلی قبل از اینکه به این ور دنیا برسه اونجا بر خودشون داشتن. البته دوره تانگ ابریشم رو تو آسیای میانه هم درست میکردن، توی ایران هم، توی قسطنطنیه هم، تو دمشق مثلا میگن ابریشم درست میشد، منتها خب دیگه اینا ابریشم چینی نمیشد. تو همین دوره تانگ کاغذ سازی رو هم گفتم یه دفعه توی جنگ تراز ایرانی‌ها اسیر گرفتن و اینا کاغذ سازی رو هم شروع کردن. تو دوره هارون الرشید توی بغداد هم اگه اشتباه نکنم کاغذ سازی رو شروع کردن، ولی تکنولوژی اصلش از اونجا داشت میومد. از چه مسیری؟ مسیر راههای ابریشم طبیعتا. شهرهای برجسته این دوره چیان که بر ما آشنا باشن؟ دوباره ری، نیشابور، بخارا که اینا دیگه مراکز مهم تجاری فرهنگی میشه. غرب امپراتوری اون موقع چه خبره؟ غربش هم امپراتوری بیزانس همچنان. و این دوره عباسی یادمونه، دوره‌ای که بهش میگن عصر طلایی تمدن اسلامی. حالا شما بگو تمدن عربی اسلامی، ایرانی عربی اسلامی، هر کدوم که شما فکر میکنی اسم مناسب تریه. من سر اونش واقعا دعوایی ندارم، اصراری ندارم. مهم اینه که طلاییه، دوره طلاییه، به خاطر اینکه در سایه حکومت عباسی مرکز علم و کتابخونه و اینا میشه این سمت دنیا، و راههای ابریشم مسیری که توش علم و هنر و فناوری جابجا میشه. میدونیم قدرت عباسیان البته کم میشه، بعدن از شرق ایران کم کم اونایی که زورشون میرسه صدایی بلند میکنن و اینا، و این تبعات خوب داره، تبعات منفی داره. منفیش یکیش اینه که وقتی قدرت یک پارچه کم بشه رونق این راهها هم میفته. اینی که مخصوصا بعد از سال 1000 قرنهای 11 و 12 میلادی مسیرهای راه ابریشم ناامن میشن خیلی دیگه. حالا جنگ‌های صلیبی و اینا هم میاد، در فلات ایران هم ثبات نیست. اینه که سلجوقیان هم خیلی تلاش میکنن احیا کنن تجارت و اینا، ولی واقعا جنگ و درگیری بیش از اینه که این دوره مخصوصا بعد از ملکشاه سلجوقی بخواد رونقی از توش بیاد. رونق کی میاد؟ دوره سوم رونق کی میاد؟ دوره اولش رو گفتیم از همون زمان اشکانیان، دوره دوم زمان عباسیان. دوره سوم رونق زمان مغول ها میاد. وقتی میاد که یکی میاد تومار همه اینایی رو که این وسط بودن با خود خلیفه عباسی همه رو میپیچه، به هم میذاره کنار، یه جوری یک پارچه میکنه اوراسیا رو. مغول ها یه جوری میدوزنش به هم که دوره رونق سوم راههای ابریشم رقم میخوره. قرن 13 و 14 میشه یکی از طلایی ترین دوره های جاده ابریشم. دیگه بخش زیادی از این مسیر تحت سلطه یک امپراتوری واحده. مغولی که هم چین رو گرفته، هم ایران رو گرفته، هم آسیای مرکزی رو گرفته، رفته تا شرق اروپا، بزرگترین امپراتوری پیوسته تاریخ رو درست کرده، امنیتش رو تضمین کرده. همون مغولی که عامل ویرانی و کشتار و قتل عام و تجاوزه، حکومت متصلی درست کرده که رونق و آبادی آورده. نهایتا یک شبکه یک دست، امپراتوری واحد مغولی از دریای چین تا لهستان، و این یک پارچگی دوباره یک تجارت آزاد دیگه. سالها بعد از مرگ چنگیز شرق راهها دست دودمان یوانه که مغول‌ها تأسیسش کرده بودند، ایرانش دست ایلخانان مغولیه، باز بخشی از امپراتوری بزرگ مغولیه به یک معنی.
تبریز و سلطانیه و اینا مراکز تجاری فرهنگیشن. و این دوره‌ای که مارکوپولو فرصت میکنه بیاد بره به چین، مدارای فرهنگی و مذهبی و اینا هست. هنر و مذهب و افکار و اینا خیلی تردد دارن. حکومت یک پارچه نیست، ولی خب اینا خیلی به هم دیگه نزدیکن. و میگم نتیجهش اینه که مثلا یک تاجر جهانگرد ونیزی از ونیز به قرن 13 دیگه، خودش تاجر، پدر تاجر، عمو تاجر، اینا، این پا میشه میاد به آسیا، میره به چین و 16 سال مثلا میگن که آره سفر میکنه و اینا، و بعد من میگرده ونیز، اونجا زندانیش میکنن، اونجا خاطرات سفر رو مینویسه که حالا البته الان یه مقدارش حداقل زیر علامت سوال جدیه انگار، که مثلا واقعا اون جاهایی رو که میگه رفته یا اینکه نه مثلا چیزی شنیده اومده تعریف کرده و اینا، ولی میگه که آره ما رفتیم و از ترکیه رفتیم به خلیج فارس و هرمز و بلخ و کاشغر و پامیر و از اونجا گذشتیم و رفتیم چین و کوبلای خان چه عزت و احترامی به ما کرد و چه پست مهمی به من داد و اینا. راست و دروغشو کار نداریم، داستانشو مهمش بر ما اینه که مال همین دوره است، مال همین دوره رونق و امنیت مغولیه. مارکوپولو مال دوره مغولانه و فقط هم تجارت کالا نیست. این دوره هم یادتونه دیگه تو کتابای حکایتای سعدی کلی شنیدین که سفر کرده، نمیدونم از کاشغر رفته به دمشق و به حلب، به بغداد و به شیراز، و پس زمینه همه این سفرها، چه سفرهای خود سعدی چه اونایی که میگه که مثلا یک بازرگانی دیدم از اینجا چی آورد برد اونجا، اینا پس زمینه همه اینا من راه ابریشمو میبینم دیگه. اصلا دوره ایلخانی دوره عملگرایی و مدارای دینی، مخصوصا بعد از اینکه خلافت سنی عباسی برمیفته در بغداد، خیلی دوره مدارای گسترده‌ای شروع میشه در دوره مغولان، مخصوصا در دوره ایلخانی. میگن خیلی روی هنر و مذهب تأثیر میذاره. ستاره شناس جمع کنن و مؤسسه نجوم و یا آکادمی پزشکی و هیئت مغولی برن دیدار پاپ که بیاین ارتباطات فرهنگی و تجاری بکنیم و اینا، و همه اینا بسترش امنیت و برقراری این راههای ابریشم به عنوان شبکه‌ای که شرق و غرب دنیا رو به هم وصل کرده. و بعد از این دوره، بعد از این آخرین دوره رونق، دیگه افول راههای ابریشم به یک معنی شروع میشه. از قرن 15 کم کم تجارت دریایی رونقش بیشتر میشه، تجارت زمینی از سکه میفته. البته اول یه دور تیمور میاد از چین تا دمشق رو له میکنه، شهرهای مهمی رو از بین میبره که دیگه مرو و ری و بلخ و اینا تمام میشن، دیگه در نمیان. بعد عثمانی میاد در آناتولی و آسیای صغیر قدرت میگیره و دیگه راههای زمینی کم کم بسته میشه. اروپایی‌ها میافتن دنبال اینکه راه جدید باز کنن به شرق برسن. یه تلاشای ایران صفوی میکنه که با کمک اروپایی‌ها عثمانی رو دور بزنه، ولی دیگه از یه جای اروپایی‌ها میبینن که این وسط به کس دیگری نیاز ندارن. پرتغالیا و اسپانیایی‌ها و بعداً هلندیا و فرانسوی‌ها و انگلیسی‌ها و اینا یکی یکی راه شرق رو، هند رو، چین رو پیدا میکنن و نقش این پهنه بزرگ خشکی از وسط این راههای مهم هی کمتر و کمتر و نهایتاً حذف میشه. تا اون موقع تلاش برای وصل شدن از سمت شرق و چین شروع شده بود، الان انگار این غرب بود که دیگه دنبال این بود که بره به شرق وصل بشه. انگار جای اول و آخر داستان داشت عوض میشد. سوال ششم، 2-3 دفعه گفتم راههای دریایی، اینم یکم درباره‌اش صحبت بکنیم. داستان راههای دریایی چی بود؟ راههای ابریشم بیشترش تو خشکی بود ولی نه همش. از کجا میگیم اینو؟ مثلا از اینجا که توی کاوش‌های کف خلیج فارس اطراف بندر ریگ آرنج بند و زانوبند سربازای اشکانی رو پیدا کردن، خمره شکسته پیدا کردن، کاسه سفالی پیدا کردن و اینا یعنی در خلیج فارس تا شبه قاره هند اشکانیان میرفتن و میآمدن و تجارت هم میکردن. حالا البته نظرات خود متفاوت درباره این که چقدر بار تجارت راههای ابریشم واقعا روی دوش تجارت دریایی بوده، ولی از قرنهای پیش از میلاد آثاری از حمل و نقل دریایی بین مناطق مختلف در جنوب شرق آسیا و شرق آسیا و خلیج فارس و دریای سرخ و اینا هست. ما میدونیم که مثلا رومیان میخواستن برن دور بزنن ایران ساسانی رو، رفتن با اتیوپی حبشه کانال زدن
که دریانوردای اونا برن از اون ور اقیانوس هند و دریای سرخ و جایگزین جاده ابریشم بکنن، ولی نتونستن به خاطر اینکه ایرانی‌ها در بنادر هندوستان نفوذ داشتن، نتونستن این دور رو بزنن. یا میدونیم که بعدتر خسرو انوشیروان رفت اونجا یمن مداخله کرد که اینا نتونن دور بزنن. میدونیم که اینا هست، ولی کلن حجم تجارت دریایی در راههای ابریشم اغلب متنا و منابع میگن که کم بوده، بیشتر حمل و نقل زمینی بود. یه دریای کوتاهی بوده، منطقه استفاده میکردن، مخصوصا اگه مثلا جنگی میشده، مسیر زمینی ناامن میشده، چه راههای دریایی که همونطوری که راههای زمینی خطر بی‌ثباتی سیاسی و جنگ و اینا داره، اینا هم خطر دزد دریایی داره و هم خطرات آب و هوایی داره. تجارت دریایی ولی مزیتش اینه که میتونه مثلا مسیر طولانی تری بره، میتونه کالای حجیم و سنگین تری ببره که از روی خشکی نمیشه برد. و وقتی درباره تجارت دریایی صحبت میکنیم باید دوباره یادآوری اون بندرسازی زمان اردشیر بابکان رو بکنیم. بوشهر که کوتاه شده بخت اردشیر شهری که اون موقع ساخته شده، یا بندر خاراکس نزدیک بصره امروز شهری که اردشیر به اهمیتش پی برد، خودمختاری رو که میشانها زمان اشکانیا داشتن ازشون گرفت. یا از جمله بندر پر رونق زمان ساسانی بندر سیراف که بعداً میگن با زمین لرزه ویران شد و از بین رفت. توی اون بندر میگن توی خونه‌هاش مصالحی استفاده شده بود که بومی منطقه نبودن، از هند و زنگبار و اینا اومده بودن و نشونه تجارت گسترده دریایی در ایران ساسانی. نشونه دیگرش سکه های ساسانی که در جنوب چین کشف شده، مخصوصا در دوره‌ای که هپتالیا گفتم مسیر زمینی رو ناامن کرده بودن. فرستادگان خسرو انوشیروان 3 بار رفتن دربار پادشاه چین که این مسیر دریایی رو برقرار نگه دارن. یا اون لشکرکشی یمن رو یه بار به اشاره گفتیم توی ویدیو یمن، اونم عملیات موفقیت آمیز دریایی ارتش ساسانی بود یا نیروی دریایی ساسانی بود. اینا اشاراتیه برای اینکه تأکید کنیم که راه ابریشم برعکس اون چیزی که ممکنه توی ذهنمون باشه فقط یک راه زمینی نبود، مسیرهای دریایی هم داشت. توی دوره‌های تجارت دریاییش خیلی جدی هم بود. سوال هفتم، یه خود میخوایم درباره دین‌ها صحبت کنیم. داستان جابجایی دین‌ها در راه ابریشم میخوایم ببینیم چی، چون طبیعیه که دین‌ها تو این مسیر جابجا می‌شدن. وقتی این همه آدم میرن، آدم میره کالا میبره، جنس میبره، تجارت میکنه، خب این آدم‌ها یه فکری دارن، یه باوری، یه دینی، یه خبری، آقا یه دینی جدید اومده، این میگه اونطور، این میگه اینطور. فرهنگا میره با هم میرن جابجا میشن دیگه، بعد میرن اینجا میبره اونجا، یه مدت اونجا زندگی میکنه، آدما میبینن، میشنون. طبیعیه که ایده ها منتقل بشن. اصلا اینطوری بهش فکر کنید، ایده اینطوری منتقل نشه چطوری منتقل بشه؟ ارتباطات که نبوده اون موقع، که کاغذ نبوده، که کتاب نبوده، که اینترنت نبوده، که ایده رو یارو میگه دستش با خودش میبره تو کلشه، تو کله من این چیزیه، اینجا میرم یه جای دیگه، اینم با من میاد اونجا. اگه یکی یه ایده ای داره، چند نفر خوششون بیاد دورش جمع بشن، این چند نفر اگه برن مسافرت اون جایی که رفتن اینو میگن. اینطوری میشه که ایده‌ای، رفتاری، آیینی، علمی، دانشی، رسمی، سنتی، دینی، مذهبی از این طرف دنیا میرسه تا اون طرف دنیا با آدما. و از جمله توی همین مسیر راههای ابریشم، مثلا توی مسیر راه ابریشمه که بودیسم، آیین بودایی از هند میره تا بامیان افغانستان. بودایی میگن که از 3 قرن پیش از میلاد گسترشش رو شروع کرده بود، ولی جاده‌های تجاری بود که خیلی مؤثر بود در رشدش. از هند جنوب آسیا تو این مسیرهای راه ابریشم بود که اومد تا آسیای مرکزی، رفت از اونجا به فلات تبت و به چین. یه سری معابدشون تو همین شهرهای سر راه ابریشم ساخته شده، از جمله یکی از معروفاش تو مرو بود. یا تو بلخ معابد بودایی، تو بلخ خاندان برمکی، گفتیم دربارشون وزیر عباسیان بودن. خیلی جاها نوشتن که اینها از قبل در بلخ خاندان برمکی بزرگ بودن، اینا موبدان معبد بودایی بودن. که معبد بودایی هم نه که فکر کنیم مثلا یه معبدی بود، حالا یه مسجدی هم اونجا مثلا اونا برای خودشون داشتن، نه، اون مکه‌ای بوده واقعا در زمان خودش انگار. چه برای بودایی ها، چه قبلترش به عنوان آتشکده‌ای برای زرتشتی ها در بلخ، که کجاست؟ که سر راه ابریشمه. بلخ الان
روستای کنار مزار شریف دیگه، مزار از جمله روایت‌هایی که مزار زرتشت. یا کیش مانی، اونم تو همین مسیر رفت. مخصوصا خود مانی هم تبشیری و سفری و اینا بود، پیروانش هم برعکس زرتشتی‌ها اهل این بودن که برن این ور اون ور دعوت کنن. اینا آیینش هم رفت از این ور رفت تا چین، بین اویغورها محبوب شد. دینشون یه زمانی اونجا رسما مانوی شد، یک مدتی. از این ور رفت از غرب تا روم، تا شمال آفریقا، تا بالکان، در آلپ فرانسه و ایتالیا. یه جوری هم بود که مثلا هر جایی میتونست قاطی بشه با سنت‌های بومی اونجا، اینم کمکش کرد. ولی این مسیر شرقی غربی خیلی واضحه در گسترش آیین مانی، خیلی واضح نقشش. و جالبم هست من مثلا بشنوم که یکی بگه در ارتفاعات آلپ در فرانسه، در ایتالیا مثلا کیش مانی پیروانی داشته. بعدم میگه چرا مثلا اینا از اونجا از کجا میدونستن؟ ولی وقتی داستان راه ابریشم رو بدونی میبینی که آره جوابش تقریبا واضحه. به خاطر اینکه راه ابریشم در شرق مدیترانه تمام نمیشد که، از اونجا ارتباط دریایی ادامه داشت تا شهرهای ایتالیایی، تا جمهوری‌های قدرتمند دریایی مثل ونیز و جنوا و پیزا و اینا. این اصلا همینطوری پا گرفتن دیگه. و بعد به ایتالیا که میرسید، از ایتالیا کجا میرفت؟ میخواست بره تو دل اروپا، میخواست بره تو خاک اروپا، از کوههای آلپ باید رد میشد و بعد میافتاد تو این رودخونه ها و میرفت توی دل اروپا، کالا، جنس، هرچی، تجارت. یا اصلا به این فکر کنین قهرمان اصلی گسترش دین بودایی آنشیگاو، امیدوارم اسمو درست تلفظ بکنم. آنشی چیزی که چینیا به اشکانیا میگن، شاهزاده اشکانی که آیین بودا رو به شرق میبره. از کجا میبره؟ از همین مسیر راه ابریشم میبره. و وقتی دین میره، فقط دین نمیره دیگه، توی این مسیر تغییرم میکنه، توی این مسیر اثر میگیره و اثر میگذاره. توی آسیای مرکزی امپراتوری کوشان، بزرگترینشون کانیشکا، خیلی حمایت کرد از گسترش آیین بودا، ولی سعی کردن توش تغییراتی هم بدن، یه چیزایی از توی منابع مختلف بهش اضافه کنن که باهاش حکومت خودشون رو توجیه کنن. مثلا چی؟ حاکمان میانجی زمین و آسمانند. این از کجا آوردن؟ این یه ایده ایرانی بود که اینا اونجا بهش اضافه کردن. یعنی دین بودا توی این تحولات که توی این مسیر داشت، در مسیر گسترشش داشت، از یه دینی که کاملا مبتنی بر سفر درونی و فردی و اینا بود، تبدیل به دینی شد که معابد و همون استوپاها و گل و عطر و اینا تقدیم کنن و طبل و شیپور و اینا بزن. این چیزا بهش اضافه شد. اینا توی مبادلات تو مسیر راه ابریشم اصلا میشه 1 ساعت فقط در مورد همین دین‌ها و جابجایی و تغییراتشون توی راه ابریشم صحبت کرد. میترائیسم توی همین تبادلات بین اشکانیان و رومیا بوده احتمالاً که رفته از این ور به اون ور. بعد این همه رد پا و اثرش روی اون چیزی که به عنوان مسیحیت گسترش پیدا کرده قابل مشاهده است. یا در مورد اسلام اصلا میگن اگر این راههای تجاری نبود، مسلمانان نمیتونستن این همه دینشون رو گسترش بدن، برن جاهای مختلف رو بگیرن، مسلمون کنن. توی دوره‌های مختلف، از اول خلفای راشدین و امپراتوری اموی و عباسی و بعدترش تا زمان سلطان محمود غزنوی. یعنی اگه میخوایم ببینیم دین‌ها چطوری از این ور میرفتن اونور، جواب اونم توی همین راه هاست. یه خورده در این باره توی این کتاب من خیلی اشاره‌های جالبی دیدم. شاید اینم موضوعی باشه که دفعه باز کنیم درباره‌اش صحبت کنیم. این حالا داستان دین، داستان هنرم میشه دنبال کرد، داستان زبان هم میشه دنبال کرد. میگن که بودا که از هند به چین آمد 35,000 کلمه به زبان چینی اضافه شد. همین سر رشته رو میشه گرفت و خیلی چیزای دیگرم دید که توی این مسیر راه ابریشم چطور جابجا شده. بیماری‌ها رو هم میشه دید. طاعونم از همین راه ابریشم اومد رفت به اروپا. طاعون از همین مسیر رفت اروپا، جمعیت بزرگی رو حذف کرد، کارگرا رو کم کرد، دستمزدها رو بالا برد، باعث شورش دهقان‌ها شد. خیلی این طاعون سیاه خیلی پدیده درازدامنیه، اثراتش خیلی درازدامن. فئودالیسم مثلا میگن علت این که درست شد در اروپای غربی همین بود. و اینطوری که بهش نگاه کنی، راه ابریشم طاعون رو آورد به اروپا و این طاعونی که اومد به اروپا دومینویی رو شروع کرد که این دومینو تهش راه ابریشم رو از بین برد. چطوری راه ابریشم تموم شد؟ میشه گفت کل تاریخ جهان رو، باستان رو میشه بر پایه تحول راه ابریشم روایتش کرد دیگه.
اومد داره میگیم انقدر مهم بود، اینو آورد، اسلام از این ور اومد، بودایی از اون ور رفت، همه چی توی این راه داشت اتفاق میافتاد و بعد دیگه نیست. از یه جایی توی تاریخ دیگه نیست. میتونی بگی با کشف آمریکا مرکز بازرگانی از دل اوراسیا و آبهای پیرامونیش رفت به سمت اقیانوس اطلس و دیگه راه ابریشم به مرور از یادها رفت. میتونی بگی تغییرات توی اروپا، رنسانس، فئودالیسم، میتونی بگی نشستن عثمانی اونور سر مسیر و باز شدن راههای دریایی، اینا همه اینکه کدومش علت کدومش همزمانیه، اینا همه بحثه. ولی ما همه میدونیم که اینا توی یک بازه چند غنی داره اتفاق میفته و نهایتا باعث میشه که جمع بشه. راههای ابریشم هم پدیده‌ای باشه که تا یه جایی هست و از یه جایی به بعد دیگه اون پرشور رو حداقل نداره. اما داستان یه راههایی که دقیقاً هم نمیدونیم چند تا بودن، کجا بودن، 1000 سال پیش بودن، اینا واقعاً به امروز ما چه ربطی داره؟ به چه درد ما میخوره؟ یا یه جور دیگه بپرسم، چرا در این سالهای اخیر داستان راه ابریشم فقط داستان تاریخ نیست؟ چرا توی اخبار و تحلیل‌های سیاسی و ژئواکونومیک و داستان کریدورها و اینا اسمش میاد؟ اون اول گفتم که در سالهای اخیر این دارن احیا میکنن، طرحشو چین مطرح کرده. همونطوری که یه زمانی آلمان میخواست توی بازی ابرقدرت‌ها وارد بشه و راهش نمیدادن و اومد سراغ شرق، حالا چین میخواد قدرت جهانی بشه، قدرتشو گسترش بده، حوزه نفوذشو بزرگ کنه و برای اینکه راهی پیدا بکنه به این ابرقدرت شدن، احیای راه ابریشم یکی از ابتکارهای اصلیشه. یه ضرب المثل چینی قدیمی هست، میگه ثروتمند اگر میخوای بشی راه بساز. و واقعا هم چین در دوران جدید هم نگاهش رو که متوجه بیرون کرد، طبعاً یک مارشی رژه‌ای رو به سمت غرب شروع کرد و به سمت گسترش راه‌های تجارت با آسیای مرکزی و غرب آسیا. یک طرحی که 65% جمعیت دنیا رو، یه بخش بزرگی از تولید ناخالص جهانی رو توی خودش داشته باشه. جاده ابریشم جدید به اضافه جاده ابریشم دریایی، شرق آسیا وصل بشه به شرق اروپا، جنوب چین وصل بشه به دریای مدیترانه. روسیه و چین و اروپا از طریق کریدورهای جدید به جای کشتی به صورت کارآمدتر و به صورت ریلی به هم وصل بشن و کالا منتقل کنن. یه طوری که انقدر وابسته به تنگه مالاکا نباشن. تنگه مالاکا 80% نفت وارداتی چین ازش میگذره. این خب نقطه آسیب پذیریه. یا تنگه هرمز 40% نفت وارداتی چین ازش میگذره. این ریسکه. من یه بار توی یک ویدیو یا پادکست ها بود، یادم نیست، درباره نیکسون بود، یه نقل قول گفتم از توی نوارای افشا شده نیکسون، برگشت به کیسینجر گفتش که میدونی کل جنگ ویتنام سر چی بود؟ همه دعوای جنگ ویتنام سر تنگه مالاکا بود. من گوشم زنگ خورد این جمله رو تو نوار شنیدم. یک تنگه باریکیه اینجا، از مهمترین آبراههای دنیاست، ورودی چین و کره و ژاپن و همه آسیای شرقی. میگه همه جنگ ویتنام سر این بود که ما اینو نذاریم بیفته دست کمونیستا. و الانم تنگه مالاکا مهمه برای چینی که برای ادامه رشدش نیاز داره همچنان به انرژی. مهمه که مسیر انرژی امن باشه. یعنی چی؟ یعنی یه تنگه اینطوری که کنترلش معلوم نیست دست کی بخواد باشه، این ریسکه و باید برای این دنبال راه موازی باشه. برای چینی که فولاد و سیمانی که تولید میکنه از نیاز خودش بیشتره، باید برسه به کشورهای در حال توسعه، مسیر راه بسیار مهمه. و اینا فقط حرف نیکسون نیست، فقط حرف 50 سال پیش نیست. اوباما وقتی که میاد میگه که استراتژی ما چرخش به سمت آسیا، در واقع داره همون حرف نیکسون رو تکرار میکنه بعد نیم قرن. میگه باید بریم تنگه مالاکا رو کنترل بکنیم. و چین وقتی که میبینه که خب اینا دارن اینطوری میگن، اینطوری میخوان، استراتژیشون اینه، باید برای این مسئله راه حلی پیدا کنه. مخصوصا که الان نیازش رو داره، قدرتش رو هم داره که راه حل پیدا کنه و احتمالاً اجرا بکنه. اینه که یک استراتژیست برجسته چینی برای این که راه حل پیدا کنه کجا رو میگرده؟ میره سراغ گذشته اون سرزمین کهن، آدمی که معروفه به کیسینجر چین، میره میگه اون محاصره چین ادامه داره، اون داستان مالاکا ادامه داره، ما همچنان ما تا وقتی اسیر این کریدورها هستیم گرفتاریم. چطوری خلاص کنیم خودمون رو؟ بریم ببینیم در گذشته چی کار کردیم. از گذشته الهامی که میگیریم اینی که ما باید زمینی خودمون رو به غرب
غرب جغرافیایی وصل کنیم، راهمون رو اینطوری باید باز کنیم. درباره این ایده ایشون مینویسه. بعد از یه مدتی همین ایده رو شی جینگ پینگ برمی‌داره، اراده سیاسی میذاره پشتش و میاد از کلان پروژه راه ابریشم میگه. اول توی سخنرانی میگه، بعد سندش میاد، بعد رهبرای کشورها رو جمع میکنن، افتتاح میکنن این ابتکار رو. خیلی فرق داره با اون راه باستانی، ولی شباهت‌های خیلی جالبی داره. از جمله اینکه میخواد چین رو به اروپا وصل کنه، از جمله اینکه اینم زمینی و دریاییه، منتها با این تفاوت که این بار خود چین و جاه طلبی و بلند پروازی چینیه که اراده کرده یک شبکه گسترده‌ای بسازه از این مسیرهای ترانزیتی و لوله‌های نفت و گاز و خط آهن و نیروگاه و پالایشگاه و فرودگاه و بندر و جاده و اسکله و هر چی لازمه بسازه که این راه‌ها ساخته بشه که از 71 کشور رد بشه، که پل زده بشه، که وصل بشه. طبعا هم توان اقتصادیشو داره، هم قدرت سیاسی زیادی که باید بیاره پشتش. و حالا اینجا واقعا جای صحبت کردن درباره این پروژه نیست. این تو مخصوصا اونم تو این مؤخره ویدیو منم خستم، شما هم احتمالاً خسته اید، خیلی هم طولانی شده. ولی اگر میخوایم ببینیم چین دنیای آینده رو چطوری میخواد و نقش خودش رو توی این دنیا چی میبینه، این پروژه رو باید نگاه کنیم. خیلی از سیاست‌های آمریکا رو هم اگه بخوایم بفهمیم، باز باید این پروژه رو بشناسیم، چون حرکت‌های آمریکا مخصوصا توی این منطقه و فراتر از این منطقه واکنشی به همینه. از افغانستان تا قفقاز، از خاورمیانه تا آفریقا تا جدیداً گرینلند و شمالگان و اینا واکنش به همین پروژه هستن یا حرکتی در مقابل این کلان پروژه هستن، چه در خشکی اوراسیا چه در آبهای ایندو پاسیفیک. چطوریه که اینم باز از قول آقای رئیسی نژاد میگم، فکر کنم توی این ویدیو تعریف میکرد که چطوریه که طرح مارشال در نیمه قرن 20 نظم دنیا رو روی مدار ابرقدرتی آمریکا چید. در قرن 21 ابتکار کمربند جاده میخواد این کارو بکنه برای چین. حالا اینکه آیا موفق میشه یا موفق نمیشه البته که داستان دیگری. توی این ویدیو از راههای ابریشم گفتیم، دیدیم که یک راه نبود، شبکه بود. یهو درست نشد، روی استخوان‌بندی راه شاهی زمان هخامنشیان روی بستری که با لشکرکشی اسکندر به شرق فراهم شده بود تکامل پیدا کرد. دیدیم با برنامه ریزی قبلی درست نشد. مثل خیلی چیزهای دیگه در تاریخ، راه افتادن راه ابریشم از پیامدهای ناخواسته کلی چیزهای دیگه بود، همونطوری که خودش کلی پیامد ناخواسته داشت. چینی‌ها دنبال اسب بودن که راه غرب رو یاد گرفتن، که راه ابریشم رو باز کردن. روزی نگر که طوطی جانم بر لبت، از بحر پسته آمد و بر شکر افتاد. هر وقتی که میگه unintended consequences، پیامدهای ناخواسته، knock-on effect، من یاد این میافتم که میگه آره خیال کردیم پسته است، تو نگو شکره. اینم پیامدهای ناخواسته اون بود که دنبال اسب رفتن، راه ابریشم باز شد. دیدیم فقط ابریشم نبود که توش جابجا میشد، دیدیم که بیشتر تجارت ها محلی بود و بین شهرهای نزدیک، شهرهای مهمش رو دیدیم دینهای بزرگ تو همین راه منتقل شدن و توسعه پیدا کردن. مسیحیت تو همین مسیر رفت به شرق، اسلام تو همین راه ها گسترش پیدا کرد و فراگیر شد. تا اون هم خیلی از پیشرفت‌های علمی و فلسفی هم با همین تبادلات سیاسی و نظامی و اقتصادی و بازرگانی و فرهنگی و دینی توی این مسیرها ممکن شدن. دیدیم که این مسیر در دوران مدرن هم همچنان مهمه، چه برای آلمان تازه وارد بلند پرواز جاه طلب قرن 19 که دنبال وصل شدن به شرق بود، چه برای چین تازه وارد بلند پرواز جاه طلب قرن 21 که دنبال وصل شدن به غرب. با این تفاوت البته که برخلاف آلمان، چین از قرنها پیش بوده، قدرت هم داشته، روی این جاده هم برای خودش حق آب و گل میبینه احتمالاً، و با اون پشتوانه تاریخی روی اون بستر تاریخی میخواد که این مسیر رو بسازه. سرنوشت چی میشه؟ پایان این قصه چیه؟ اون قصه آلمان رو آخرش رو میدونیم چی شد. انگلیس ایستاد و به قیمت راه افتادن جنگ جهانی نذاشت که آلمان از اون محاصره بیاد بیرون. توی ویدیو جنگ آلمان و انگلیس دیدیم. حالا باید دید که آیا همون داستان برای آمریکا و چین هم تکرار میشه یا نه، و نقش بقیه کشورها روی این داستان چیه و چی میشه. در این باره باز هم حرف خواهیم زد. دم شما گرم که دیدین.